بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 896 که عبارت است کپوسی سارکومای ریوی می باشه خدمت هم‌مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. سبب مراجعه و تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض جوان 31 ساله می باشه. از سال 2008 به این طرف نزد مریض HIV ایدز تشخیص شده می باشه. فعلا مریض نزد شما مراجعه میکنه امرا با ازدیاد عسرت‌های تنفسی و سرفه‌های بلغمدار از چندین هفته به این طرف که امرا با دردهای کمر، گلودردی، عسرت‌های بلعیدن و بی‌اشتهایی می باشه. همچنان در ظرف 2 ماه گذشته مریض در حدود 25 پوند وزن هم کم کرده می باشه. از نقطه نظر سرجیکل هیستوری و فامیلی هیستوری انریمارکبل می باشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری مریض سیگرت کش و همچنان از دراگ مثل کوکائین، ماروانا و مت امفتامین هم استفاده میکنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص جوان می باشه در کدام حالت دیسترس قرار نداره. در وایتال ساین مریض تاکیکاردیا یعنی حرکات قلبی مریض 107 در یک دقیقه می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات جوف دهن، پلک های مخاطی با سایز 4 در 4 به شکل ویزیکل و بولای به رنگ سرخ تاریک در قسمت پوستیریر پالت و همچنان در اطراف زبان مریض دیده شده میتونه. در معاینات ریوی بایلاترال دیفیوز کراکلز شنیده میشه. در معاینات جلدی در قسمت بطن مریض لکه های تاریک سیاه رنگ با سایز 4 تا 5 سانتی متر دیده شده میتونه. چست اکسری نزد مریض صورت میگیره اگر شما توجه کنین بایلاترال مولتی لوبر ریتیکولر نادولر انتستیشل و الویولر در قسمت لور زون انفیلتریت با وضاحت دیده شده میتونه. در معاینات لابراتوری در CBC مریض نورموسیتیک انیمیا یعنی هموگلوبین مریض 11.3 و هماتوکریت 35.3 می باشه. در معاینات CMP البومین مریض 2.9 گرم پر دیسی لیتر پایین، LDH مریض 942 بلند می باشه. ارتریال بلاد گاس مریض همراه با روم هیر های گریدین هایپاکسیمیا نشان می دهد. همچنان در CD4 کاونت مریض 5 سل فوق العاده پایین یعنی مریض ادوانس ایدز می داشته باشه. همچنان در اسکرین ادرار مریض کوکائین پازیتیو می باشه، کانابینوئید پازیتیو می باشه و همچنان امفتامین پازیتیو می باشه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان بایلاترال نمونیا اتیپیکال ورسس PCP نمونیا می باشه. همچنان مریض لوکوپینیا و نورموسیتیک انیمیا هم می داشته باشه. پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم مریض در FV ایزولیشن بستر می نمایند. البته نزد مریض سیرم کریپتوکوکل انتیجن، همچنان کوانتیفرون تست، یورین لیجنولا انتیجن و همچنان استریپ نمونیا انتیجن نزد مریض فرستاده میشه.
مریض همراه با IV انتیبیوتیک سیفتریاکسون، زیترومکس و همچنان بکتریم تداویش شروع می کنند. همچنان دنتال و همچنان درماتولوژی ایوالویشن گرفته میشه برای بایوپسی مخاط دهن و همچنان بایوپسی جلد مریض. نتیجه بایوپسی کاپوسی سارکوما را کانفرم میکنه. ببینیم که دکتر جوان ما درباره از این کیس جالب کدام نقاط تدریسی را بر ما جمع آوری کرده می باشه. کاپوسی سارکوما عبارت از مولتی سنتریک تومور که معمولا منشأ خود از اندوتلیل واسکولار و لمفاتیک سیستم میگیره که میتونه جلد، لمفاتیک سیستم، مخاط و همچنان اعشای داخلی مثل GI و پولمنری معوف بسازه. اوصاف کاپوسی سارکومای جلدی معمولا مریضا اسیمپتوماتیک میتونن که به صورت پچ، پاپول، پلاک و نادول جلد معوف بسازه. البته برنگ سرخ شیرشایی و یا نصفوری و سرخ تاریک دیده شده میتونه که به شکل مدور، بیضوی و به اشکال مختلف باشه. معمولا تشخیص مقدم در نزد از این مریضا صورت نمیگیره. دکتر جوان ما کاپوسی سارکومای هدنک بر شما نشان میده که به این شکل به بسیار وضاحت در نزد مریضا دیده شده میدانه. کاپوسی سارکومای جوف دهن که در 20% واقعات کاپوسی سارکوما دیده میشه به صورت پاپول های نسواری سرخ رنگ در قسمت پالت و زبان، یعنی در جوف دهن دیده شده و اسوسییشن همراه با معوف شدن GI ترک می داشته باشه. کاپوسی سارکومای GI ترک معمولا کلینیکلی در 50% واقعات، اما در اتوپسی 80% واقعات کاپوسی GI involvement می داشته باشه. از نقطه نظر سریعات میتونه اسیمپتوماتیک باشه، اما میتونه که همراه با دردهای بطنی و همچنان مواد غایطه خونی هم همراه باشه. کاپوسی سارکومای ریوی در 30% واقعات اعراض و علائم می داشته باشند، اما در اتوپسی مریضای کاپوسی سارکوما 50% واقعات معوف شدن ریه ها دیده شده می باشه. اعراض و علائم ریوی معمولا مریضا عسرت‌های تنفسی، سرفه، پلورال افیوژن، معمولا وقتی که ریه ها را معوف میکنه پروگنوز مریضا و یا انظار مریضا فوق‌العاده خراب می باشه. لمفاتیک کاپوسی سارکوما معمولا مریضا با امرای لمفادنوپاتی، لمفودما، اندوریشن در ناحیه و همچنان نان پیتینگ اودما مریضا می داشته باشند. قسمی که پیشتر هم خدمت شما عرض کردم معمولا کاپوسی سارکوما جلد به صورت پچی، پاپول و نادول معوف می سازه. مریضایی که پچی سکن انوالز می داشته باشند باید تشخیص تفریقی از برویس، پورپورا، همانجیما و نیوی گردد. مریضایی که پاپولس می داشته باشند تشخیص تفریقیشان از سکندری سیفلیس، لیکن پلانوس، بازل سل و اسکواما سل کارسینومای جلدی صورت بگیرد. مریضایی که به شکل نادول نزد شما مراجعه میکنند تشخیص تفریقیشان از پایوجنیک گرانولوما، باسیلری آنجیوماتوسیس و درماتو فایبروما باید تشخیص تفریقی گردند. معاینات لابراتواری که به مریضای کاپوسی سارکوما توصیه میگرده قرار زائل می باشه. معمولا در نزد مریضا بایوپسی، CD4 count، HIV، viral load، چست اکسری، همچنان مواد غایطه برای خون و بالاخره سپیوتوم به AFB مریضایی که GI سیمپتوم می داشته باشند در نزدشان انداسکوپی و اگر پولمنری معوف میشه در او صورت نزد مریضا برانکاسکوپی توصیه می گردد. اسکین بایوپسی مریضای کاپوسی سارکوما، اسپندل سل، اکستراوازیشن لامفوسایت و مونونوکلیر سل همیشه باید به خاطرتان باشه. البته در نزد از این مریضا انفیلتریشن لامفوپلازموسیتیک سلز دیده میشه.
اسباب و پاتوژنیس کاپوسی سارکوما به درستی معلوم نبوده، اما فکر میشه که HIV ترانس اکتیویتینگ پروتین به قسم آنجیوجنیسیس می باشه. همچنان انهلانت نایترایت، سالیوا و همچنان ویروس HHV8 به قسم آنجیوجنتیک در نزد ازی مریضا رول بازی میکنه. در این کارتون به صورت خلاصه پاتوژنیسیس کاپوسی سارکوما را برای شما نشان میدن. مریضایی که HIV انفکشن می داشته باشند و یا ویروس HHV8 می داشته باشند، اینا می توانند باعث اکتیویشن انفکتد بی سل و همچنان انفکتد CD4 سل گردند که اکتیویشن از این سل باعث ریلیز سایتوکاین و می توانند باعث لمفوما هم گردند. همچنان HIV TAT پروتین و یا ترانس اکتیویتینگ پروتین باعث اکتیویشن میزانکیمال سل و باعث پرولیفریشن واسکولار و یا انجیوجنیسیس و بالاخره باعث کاپوسی سارکوما میگرده. استیجینگ کاپوسی سارکوما از سالهای 1988 به این طرف based on TIS که T as tumor extent، I as immune status of the CD4 count و S as systemic symptom می باشه. چنانچه در این سلاید برای شما نشان میده T as tumor، I as immune system و S as systemic illness گرفته شده می باشه. اگر T0 می باشه که معمولا تنها مینیمم سکن و یا میوکوزال انوالومنت می داشته باشند، معمولا در نزد از این مریضا سروایوال در حدود 27 ماه می باشه. T1 وقتی گفته میشه که در نزد مریضا اودما و همچنان اندوریشن و بالاخره اولسر و همچنان ویسرال انوالومنت می داشته باشه که در این وقت سروایوال از این مریضا معمولا 15 ماه می باشه. ایمیون سیستم I0 وقتی گفته میشه که معمولا CD4 count بالاتر از 150 و سروایوال بالاتر از 40 ماه می باشه. البته وقتی که I1 یعنی CD4 مریضا کمتر از 150 می باشه، سروایوال از این مریضا در حدود 13 ماه می باشه. Systemic illness S0 که البته سروایوال 22 ماه می داشته باشه، در S0 معمولا B symptoms، oral trash و همچنان کارنافسکی سکور از این مریضا بیشتر از 70 می باشه. S1 وقتی گفته میشه که معمولا در نزد مریضا اورال تراش، کارنافسی سکور مریضا کمتر از 70 و سروایوال از این مریضا معمولا 16 ماه می باشه. به صورت خلاصه 3 years survival در مریضای T1 S1 53%، T0 S0 88%، T1 S0 80%، T0 S1 81% می باشه. انتی ریترووایرال تریتمنت و یا هارت تریتمنت انسیدنس کاپوسی سارکوما را تقلیل میده. چنانچه در سال 1992 وقتی که از هارت تریتمنت استفاده نمی کردن، adjusted انسیدنس مریضای کاپوسی سارکوما بسیار بلند بود، اما فعلا از سال 1997 به این طرف معمولا چون از هارت تریتمنت این مریضا استفاده می کنن، انسیدنس از این مریضا پایین شده می باشه. دلیلی که انتی ریترووایرال تریتمنت و یا هارت تریتمنت انسیدنس کاپوسی سارکوما را پایین میاره، اول ای که هارت تریتمنت انتی آنجیوجنیک می باشه، همچنان امیونیتی از این مریضا را مقابل ویروس HHV8 بلند میبره و همچنان ترانس اکتیویتینگ پروتین در مریضای HIV انتی ریترووایرال تریتمنت کم می سازه. تداوی مریضای کاپوسی سارکوما یکی عبارت از تداوی هارت تریتمنت یعنی انتی ریترووایرال تریتمنت، دوم عبارت از لوکال تریتمنت و سوم عبارت از سیستمیک تریتمنت می باشه. در قسمت لوکال تریتمنت شامل رادییشن تراپی،
cryotherapy, laser surgical intervention، excisional surgery، electrocauterization، همچنان topical retinoids استفاده می گرده. این سلایده که دکتر جوان ما از اینترنت استفاده کرده کپوسی سارکوما را در قسمت گوش مریض نشان میده که بعد از تداوی همراه با رادیو تریتمنت فوق‌العاده کوچک میگرده. سیستمیک تریتمنت در مریضای کپوسی سارکوما مربوط اکستنشن کپوسی سارکوما، پرفورمنس استاتوس در خود مریضا و همچنان مولتی ارگان انوالومنت و دیگری CD4 کاونت می باشه. در این سلاید دکتر جوان ما به صورت خلاصه الگوریتمیک اپروچ کپوسی سارکوما را در مریضای HIV برای شما تشریح می نماید. معمولا کپوسی سارکوما در مریضای HIV CD4 و بایپسی در نزد مریضا صورت میگیره. نزد مریضا هارد تریتمنت شروع میشه اگر کپوسی سارکوما به صورت لوکالایز مخصوصا محدود به جلد می باشه. در اون صورت نزد مریضا انترالیژنال دراگ و همچنان کرایوتراپی توصیه میگرده. اگر که در جلد مریضا محدود نباشه به صورت لمفودما و یا فنگیتینگ تومور باشه در او واقعات نزد مریض رادیوتراپی توصیه میگرده. مریضایی که سیستمیک دیزیز می داشته باشند دیسمینیتد کوتانوس لمفودما می داشته باشه از کیموتراپی اتوپوزاید استفاده میگرده. مریضایی که اعشای داخلی معروف می باشه در نزد مریضا معمولا از ABV یعنی ادریومایسین، بیلیومایسین و ونبلاستین استفاده می گردد. مریض ما کپوسی سارکومای ریوی می داشته باشه که از نقطه نظر سریریات معمولا پرنکیما را معروف ساخته. مریضا همراه با عسرت‌های تنفسی، سرفه‌های خشک، هایپاکسیمیا، هماپتیسیس، تاو، خستگی و حتی رسپیراتوری فیلر نزد شما مراجعه می کنه. البته اینجا دهن مریض نشان میده که شما میبینین بیره های مریض معروف شده می باشه که از اینجا بایپسی گرفته میشه و تشخیص کپوسی سارکوما نزد مریض تایید میگرده. البته باید به خاطر داشته باشین که استروید و کورتیکو استروید کپوسی سارکوما را شدت میبخشه. چست اکسری و کات اسکن در مریضای پولمنری کپوسی سارکوما میتونه که به صورت پچی ریتیکولر اوپاسیتی پری برانکوواسکولار دیستریبیوشن در 60% واقعات، دیفیوز ریتیکولو نادولار انفلتریت، انترستیشل انفلتریت، پلورال افیوژن، هایلر و میدیاستینال لامفادینوپاتی و همچنان آیزولیتد پولمنری نادول در نزد مریضا دیده شده میتونه. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.